تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دور افتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمر درد شدید دارم. بابا شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینی دیگه، کم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهش؟ حرارت آتیش فندک رو نزدیک اون تاوله میکنیم. برم پایین رو ببین. نه جنگل آره. من رفتش نمیاره بگیرش. اوه چقدر ناز. حس میکنم قاطی کرده. صبحتون بخیر. ایفی بیداری؟ بچه ها این روز هوا خوب بود، زیاد سرد نبود، تونستیم بخوابیم، ولی من از دل درد دارم میمیرم دیگه امروز بدون غذا واقعا نمیتونم. اصلا دوست ندارم از جام پاشم دیگه، واقعا بدون غذا نمیکشم. بچه ها دلم درده، سرم گیجه. امروز دیگه اگه نتونستیم ماهی بگیریم من 100% تو ماهی رو باز میدم، چون 1% هم تحمل ندارم. بچه ها من به زور پا شدم، اصلا نمیتونم راه برم، اصلا نمیتونم وایسم. و من به زور کفشمو پام کردم. میدونی چه حسی داره این کفش اینجوری پام میکنم؟ انگار کفشم دقیقاً یه شماره کوچیک‌تر شده. فیفی واقعا بچه ها فیفی هم داره لباساشو تنش میکنه. من اصلا وای که میستم سرم گیج میره، نمیدونم چه اصلا وای میستم از رو گشنگی سرم گیج میره. 3 روز فقط بلوبری و کرانبری و فقط از این آتشخالا خوردیم. پارسال ما فقط بلوبری میخوردیم، ولی امسال کرانبری هم میخوریم. مثلا کرانبری ویتامینش هم بیشتره، نمیدونم یه ذره بیشتر سیر نگه میداشت نسبت به پارسال، ولی بازم حالم دیگه داره از اینا به هم میخوره دیگه، اصلا انرژی ندارم، صفرم. یعنی من ریدم تو هر چی بلوبری و کرانبریه. این دریاچه هم که روبرو ما میبینید تنها شانس ما برای ماهیگیریه و امروز باید تمرکزمون رو این باشه، اگه نباشه چالشو باختیم. سلام، صبح روز 4 و ما هنوز زنده ایم. آرمان خیلی سرد آجی، سردترین روز تا حالا. روز چندمی؟ چهارم. سردترین روز چالش تا حالا امروز بوده. یخ کردیم، یخ. بارون هم داره میاد. این دشت لعنتی رو رد کنیم بره. هر جا بری اون یه ابر بالا سرته، چه تو کوه باشی چه تو دشت باشی. عجیبه تو چیز جنگل باشیم، تو جنگل باشیم. خیلی سرد. خب بچه‌ها روز 4 بلند شیم وسیله‌مون رو جمع کنیم به امیدی که امروز بتونیم شکار کنیم. اگه امروز نتونیم شکار کنیم امشب یکی از سخت‌ترین شبا قراره بشه، چون واقعا هیچ جونی تو بدنمون نمونده. یعنی گشنگی اوکی، تا 4-5 روز آدم میتونه گشنگی رو تحمل کنه، ولی گشنگی که کالری میسوزونی نمیشه. الان باید بریم سر راهی بلوبری جمع کنیم بخوریم. حالم از هرچی بلوبری و گیاه و کوه و دشت و چمن انقدر سرده، تمام پام درد میکنه، یه بدنم از تو یخ زده، استخونام درد میکنه. شروع روز 4 خواستیم خیممون رو جمع کنیم،
اما بارونه بند نمیاد، مجبوریم خیمه رو فعلا جمع نکنیم. آتیش هم سعی کردیم چند تا چوب خوش تیشه آوردیم داخل، اونا رو روشن کردیم یکم ولی نمیگیره. هر کاری میکنیم. حالا آرمان داره تلاش میکنه یه مقدار اوکی تر شد. تا بارون بند نیاد نمیتونیم خیممون رو جمع کنیم چون که همه وسایلمون خیس میشه، یا اینکه باید وسایل همه رو جمع کنیم و آخرین مورد خیمه رو جمع کنیم. فعلا یکم آتیش اوکی شه یا آب جوشی چیزی بزنیم. من گلوم خیلی گرفته، گلوم حس میکنم مریض شدم. خیلی سرد بود، واقعا سرد بود. اشتباهمون هم این بود که اشتباه منیه نه آرمان گفت این چوب وسط رو یکم کوتاه‌تر کن که بغلا بخوابه. من اشتباه کردم این کارو نکردم، بغلا همه باز بود. سر همین تمام بغلا باز بود و باد میومد تو، شب دهنمون سرویس شد. هولی شیت بچه، همین الان ما یه دونه هلیکوپتر دیدیم اینجا، از اینجا داره میره. نکنه داره میره دنبال تیم بتا. البته اونا لوکیشنشون فکر نکنم اینجا باشه. خب آقا ما از خواب بلند شدیم و همراه فیفی اومدیم لب این دریاچه ماهی بگیریم. یعنی کل مسیر ما فقط منتظر بودیم که به دریاچه اینجوری برسیم و آبش خیلی زلاله، خیلی خفنه. فقط من از این میترسم که دریاچه چون که خیلی بزرگه ماهیا تو عمق باشن، ماهی بزرگ، و فقط ماهی کوچیک تو این لبه مباها باشن تکون نمیتونم بخورم. چاره دیگه نداره. اصلا جلو پام سنگه، منم دارم میبینم سنگه ولی پامو بلند نمیتونم بکنم، انگار مثلا مغزم دیگه کار نمیکنه. باید بریم سعی کنیم ببینیم که میتونیم اینجا ماهی بگیریم یا نه. اگه بتونیم که دیگه تمامه، چالشو برنده شدیم. اگه نتونستیم یا میمیریم یا اینکه باید این کنسروا رو باز کنیم. لیتس گو. تو امید داری؟ من بر ماهیگیری آره خیلی. به نظرت میگیریم؟ 100%. اوکی بریم خلاب آماده کنیم. آدم مثبت اندیشیم حتی تو بدترین آفرین. حتی وقتی بمیرم احساس میکنم که بریم پس. فقط از جون ندارم کیسه رو بکنم. بده من باز میکنم. بس من اصلا خلا آماده میکنم. بعد بشیریم بنازیم تو کاری نداره ولی فقط امید با خدایا یه امروز ما ماهی بده. هیچی ازت نمیخوام. بچه ما همه وسیله ها رو امروز صبح گذاشتیم تو کیف فیفی، خلاب ملابا که بتونیم بیاریمش راحت. کیف فیفی خیلی سبک‌تره. آره فکر کنم بهترین جا همینجا باشه و بعدیش اینه که اینجا اصلا تور نمیشه انداخت. من که میگم عمقش کمه، تور بخوام بندازم فکر نکنم جواب باشه. ولی هوای صافیه، این خوبه، هوای خوبیه. بعد اینکه من حمام می‌خواستم برام خودم بشورم ولی اگه برم مطمئنم که یخ میزنم از سرما، یعنی قشنگ تبدیل میشم به یه تیکه برف. واسه همین این کار اگه نکنم خیلی بهتره. خیلی بو میدم، اصلا نتونستم به خودم برسم. همش تو مسیر بودیم ولی خب چاره دیگه نداریم، چیکار کنیم؟ آبش خیلی سرده، بعدش دیگه آتیش نداریم، بعد آتیش بزنم خودمو گرم کنم، کلی وقت میگذره. ولی اگه ماهی گرفتیم شاید این کارو بکنیم چون آتیشم روشن میکنیم. اگه ماهی گرفتیم شاید یه دوش هم گرفتم. آقا من تقریبا این 3 روزه که دهنمو نشستم، یه تیکه زغال آوردم و مسواکی که دادن بهم برای چالش بریم تست کنیم ببینیم چجوریه. وای چقدر سرد آبش.
فکر کنم هیچ تغییر نکرد. تغییر کرد؟ میبره یه ذره باکتریا رو میبره. خودت نمیفهمی. جرماش رفت خدایی. از حق نگذریم جرماش رفت، ولی بهتر از اینه که مسواک نزنین دندونات به چخ بره. جان روز 4 گشنگی. پروردگارا الان به خدا به درجه رسیدم اگه علفم شاید فردا بخورم. بچه ها من دوباره برگشتم توی پناهگاهی که ما دیشب ساختیم و بادم خیلی شدیده از بیرون، فکر کنم دیگه معلوم باشه. فیفی هم رفته دستشویی، همین نزدیکی ها اون پشت مشتا. من میذاره اینجا لم دادم و نمیدونم یه جورایی ناامیدم، یعنی واقعا فکر کنم تا الان تو زندگی میخواد ناامید نشده بودم، نه به خاطر چالش، به خاطر غذا. چون که من مطمئنم اگه غذا بهمون برسه، مسیری که تا الان اومدیم خوب بوده، یعنی ما میتونیم تا روز آخرام دوام بیاریم. ولی مشکل اصلی اینه که ما غذا نداریم. یعنی اگه بخوایم ادامه بدیم ما نیاز به غذا داریم و غذا از کجا بیاریم؟ میگه واقعا من امروز یه ذره بلوبری هم نخورم، اصلا نمیتونم، اصلا گیاه‌میاه هیچی نخورم، نمیتونم. ما نیاز به پروتئین داریم، نیاز به انرژی داریم، چون که خیلی انرژی ازمون رفته. اصلا من بلند میشم از رو زمین سرم گیج میره، نمیتونم. و میدونم که یک انسان تا 14 روز بدون غذا میتونه، اوکی 100% میتونه، اصلا تست شده. ما پارسال هم 3 روز 4 روز بدون غذا بودیم، ولی اون حسی که آدم داره خیلی بده، اصلا مغز آدمم کار نمیکنه. الان تنها ایده‌ای که اومد تو ذهنم این بود که یکی از کنسروا رو باز کنیم، چون ما 2 تا کنسرو داریم، یکی رو باز کنیم سهم خودم، چون که من اصلا جایزه برام مهم نیست، چون که پروژه خودم هم هست. یعنی جایزه من خودم باید به خودم بدم، اصلا جایزه برای من مهم نیست، یعنی اون مبلغ مهم نیست، اون جایزه مهم نیست. واسه همین معنی هم نداره که ما بخوایم دوتامون گشنگی بکشیم خاطر اینکه نه من بگم نه من باید کنسروا رو سالم برسونم. اصلا به نظر من خودخواهی میشه. من با فیفی هم صحبت کردم که سهم خودمون باز کنیم، کنسرو دوتامون بگیریم بخوریمش، و اگه امروز یا فردا نتونستیم ماهی بگیریم اون وقت سهم فیفی هم باز کنیم. ولی خب صبر میکنیم حداقل تا فردا یا پس فردا، چون که یه رودخونه هم جلومونه و اونجا امکان ماهیگیریمون خیلی زیاده، تو نقشم نوشته. نمیدونم، فیفی قبول نکرده، دوست نداره این کارو انجام بدیم، ولی من تا شب صبر میکنم. اگه تونستیم ماهیگیری چیزی بکنیم که اوکی، ولی اگه نتونستیم حتما سهم خودم باز میکنم. به نظرم این بهترین راه حل برای اینه که بتونیم در کل چالشو ببریم. ولی خب جایزه مهم نیست و امسال هم اینجوریه که هر کس که به مقصد برسه تو این 10 روز برنده است. یعنی ما فقط در صورتی که نرسیم میوازیم یا اینکه گیو اپ کنیم، ولی اگه غذا بهمون نرسه ما همین امروز فردا گیو اپ میکنیم، نمیتونیم، نمیرسیم. واسه همین با حق جور در نمیاد. اینم از انگشت من. وای بچه‌ها ناخونه کامل برگشته و نمیدونم فکر کنم چند بار دستمو کردم تو جیبم اینجوری شد، خیلی هم درد میکنه. ولی خب عفونت فکر نکنم کرده باشه، ولی بعدش اینه که ناخونه میخواد بکنه پام، ولی کنده نمیشه. تنها بدیش همینه، نمیدونم چیکار کنم، مجبورم همینجوری باش طی کنم، یه ذره درش کمتر شه، یه ذره شلتنم شد، امشب یا فردا با دندونم بکنمش. نظر شما راجع به انسان خال طبیعت امسال چیه؟ ما پارسال لوکیشن‌های بچه‌ها همگی ثابت بود، کلی کامنت گذاشتید که نه این حوصله سربر میشه، خیلی آسون بود. امسال اومدیم چالش خیلی سخت‌ترش کردیم، ولی دیگه فکر کنم خیلی بیش از حد سختش کردیم. نمیدونم، مخصوصا نمیدونم، به نظر من امسال خیلی از پارسال سخت داره. کاش یا مسافتش کمتر می بود یا مسیرها بهتر می بود. ما واقعا 3 روز درخت ندیدیم، اولین درخت ها رو دیروز دیدیم، واقعا چرترین مسیر رو داشتیم. بابا آتیش رو روشن کردیم، مرتب تر و تمیز وسایلمون رو چیدیم، فقط این دوشک زیریامون مونده که اینا رو برداریم، بعدش هم خیمه رو جمع کنیم. بارون دیگه قطع شده خدا رو شکر، ولی باد هنوز میاد. آره باد هنوز میاد. کم کنار آتیش بشینیم و گرم شیم، بعد ادامه مسیر. ما دمت گرم آرمان، خدای آتیشو به پا کردی، یکم گرم شدیم. خیلی سرد بود دیشب واقعا سرد، افتضاح ترین شب توی این 4 شب. دیشب سردترین شبی بود که من گذروندم. پری شب هم همینطور. گوشه‌های این چادرمون هم باز بود، باد قشنگ نفوذ میکرد تومون و کیسه خوابمون هم اونقدر گرما رو نگه نمیداره. یعنی اونقدر عایق نیست که بخوایم بگیم مثلا خیلی خفنه کیسه خوابمون. یه کیسه خواب نرمالیه که مثلا نرماله دیگه. چجوری بهتون بگم، مغزم کار نمیکنه واقعا چی بگم. نه ضد باده نه چی، انگار یه پتو معمولی کشیدی. باد قشنگ رد میشد میخورد تو پام، احساس میکردم. من هم آجه استخون درد گرفتم به خدا. کلاه و این کلاه و دیگه کاپشن و بدون کاپشن که اصلا نمیتونستیم بخوابیم. نه بابا، ولی دیگه انقدر خسته و گشنه بودیم خوابیدیم دیگه، مجبور. حتی بچه نگاه کنید
گوزی گوشتاش همش ریخت دیشب از سرما. اون گوشه رو نگاه کنید استخون شد. دیشب گوزی مرد. توی اینجور موقعیت ها اگه نخندی شوخی نکنی باید بری بمیری، چون که همینا زنده نگرت میداره، از فکر گشنگی یکم دورت میکنه. گوزی بگیرفتم بشه وقتی دور دست حواست باشه نره تو دست. این همه وقت کفشم خیس نشد. اوکیه کاش این پری تو آب میرفت جلوتر میگرفتمش. بفیر الان دیگه شده دیگه چیکار کنم؟ درش بیار خشک میشه. خوش نمیشه. میشه دوباره شب این از دستم افتاد ببخشید. ماهیگیری کردی تا الان؟ بچه مهران این پشت رفته ماهیگیری کنه. بنداز ای ماهیگیر. بچه بدترین اتفاقی که میتونست برام بیفته افتاد. بارونیم که هیچی، جورابم خیس شد، پام رفت، شلوارم اینم باز مهم نیست، کفشم رفت تو آب. از اول اینکه شروع کردیم همه تلاشمون رو کردیم که کفشم خیس نشه. کفشمون چه بدونم اونجوری از رودخونه رد شدیم، سر یه چیز مسخره کفشم خیس شده، الان لباسام همه خیس شده، بعد پادرد شدید میگیرم، خیلی چیزای بدی، پا ممکن احتمال خیلی زیاد قارچ بزنه، خیلی مریضی ها میتونم بگیرم، خیلی خطرناکه، حتی ممکنه شب پام یخ بزنه چون خیلی هوا سرده. خیلی عصبانیم، خیلی گرسنه‌ام، ولی خیلی دارم سعی میکنم که عصبی نشم، چون الان آخرین چیزی که میتونه بهم کمک کنه عصبی شدنه. هیچ چیزی نمیتونه بهم کمک کنه. دوست دارم الانم یعنی تمام تلاشم میکنم که انرژیمو بذارم روی اینکه فکر کنم چیکار کنیم. عصبی شدن فقط انرژیمو میگیره. از امروز متنفرم واقعا. خیلی دارم اذیت میشم. خب ما هم دیگه بند و بساط رو جمع کردیم. این هم کفی پناهگاهمونه، همین داره جمعش میکنه. کمک هم دیگه کل پناهگاه رو جمع کردیم. یه دونه آتیش مونده که اونم الان خاموش میکنیم موقع رفتن. این چوب به عنوان عصا، یه دونه چوب هم اینجا داریم به عنوان عصا. این هم دیگه حالا میندازیمش تو آتیش. نظرت چیه؟ اگه میخوایم بشینیم پای آتیش که میندازیم، اگه نه که آتیش هم باید با آب خاموش کنیم. یه 10 دقیقه بشینیم پای آتیش. تو طبیعت که میان آتیش رو شم کنید جدی خیلی مهمه که بعد اینکه رفتین نگین که حالا خودش خاموش میشه. ممکنه همون آتیش که شما کردین باد بزنه زغالیه ذره یه دشت رو با آتیش بکشه. یکی هم که آشغال ماشغال نریزید. حالا ما که چیزی نشتیم بریزیم، ولی همین خواهم میگه تک درختم سوخت بگذار جنگل بسوزد. نه بده 73. تک درختم سوخت. گوزی هم اینجاست. گوزی جان دیشب خوب خوابیدی؟ آره خوب خوابیدم. خیلی خوب، خیلی امیر. این امیر خیلی خوروپوف میکرد. جوابشو بده صدا خوروپوف. با این حرف بزن. گوزی خدا وکیلی من بیشتر خوروپوف میکنم یا آرمان؟ به خدا تو آرمان بدبخت همیشه حواسش بود به همه چی. خوروپوف خدایی تو هم بکنم این شاخامو تو دماغت. بکن خدایی اصلا بکن اینجا دیگه. قربونت برم. ما تو رو سالم میبریم، تو اینجوری خب میری توی تابلو انسان با هم دیگه تو اون برش میرم. چی گره تو برم من گوزی ما به خدا انقدر گشتمه دوست دارم الان برم داخلش، من دوست دارم پوستای داخلشو بخورم. دوست دارم بندازمش یه دیگه بزرگ داشته باشم، بندازمش تو آب
بپزه آب استخون. آب استخون توش کلسیم مونده تا حالا این؟ نه بنده خدا اون بکن یه درصد اون کلاغ ملاغا و اون چیزا یه ذره کلسیم نگه داشته باشه. واقعا. خب این هم از روز چهارم، شروع روز چهارم. اندکی آب جوش خوردیم ما صبح که بلند شدیم و بعد بریم جلوتر ببینیم بلوبری پیدا میکنیم یا نه. پیدا میکنیم 100%. دیگه همین باید چنبره بزنیم رو بلوبری هر جا دیدیم. 2-3 مشت بلوبری باید بخوریم که حداقل صبحونمون رو چیز کنه. یکم بشینیم پا آتیش، بعدم حرکت میکنیم لیتس گو رو به جلو. خب بچه‌ها من چند بار خلا انداختم تو آب، یه ترای زدم نتونستم مایه بگیرم. الان فیفی هم میخواد سعی کنه. فیفی برو هم شروع کنه. ببین پامون قشنگ فیفیه، یه پا کف بنداز. باید با این دستم بگم یا با این دست؟ فرقی نداره، فقط خلا باش ننداز تو. تا جایی که میتونی ببر عقب، بعد با یه موج خیلی بالا پرت کن به سمت جلو. سیمم ول کن، اونم محکم بگی خلا با. ببین که فیفی چیکار میکنه. نه هنوز دستت نیومد. بد نبود. باز میشه اصلا؟ آقا نگاه نکن استرس میگیرم. بچه‌ها ولی من فکر میکنم که اینجا نتونیم ماهی بگیریم، چون که ماهی‌ها باید وسط این دریاچه باشن. ما تقریبا الان 40-50 دقیقه است اینجاییم. یه سعی دیگه باید بکنیم، اگه نشد دیگه نمیدونم باید چیکار کنیم. ولی بعدیش اینه که اوکی ماهیگیری حداقل 4-5 ساعت زمان میبره، ولی اون زمان ما نداریم. مثلا دو دلی مثلا این چالش خیلی بده، خیلی بده. من خودم این چالشو در آوردم ولی اصلا فکر نمی‌کنم اینقدر بد باشه. تو میری گشنت میشه، وایسی غذا بخوای پیدا کنی باید بری. مسیرامون هم 100 کیلومتره، ولی از بس راست و چپ و بالا پایین میشه که من فکر کنم 200 کیلومتره. در اون حد باید بریم جلو. هیچ خورده اصلا. فکر نمی کنم ماهی باشه اینجا. اون پیچ نخورده، اونی که بسته شده دورش مال اولشه. فقط این خیلی بلنده، باید کوتاش کنی. دستو بزن انگشتت اونجا. اصلا پیچ خورده ایم. وای ست ماهیگیری اونم خوب نیست. انگشت پامو حس نمی کنم. خب همونجا خوبه دیگه. بعد بره خیلی دورتر، ولی ست اصلا خوب نیست. انرژی نداری. خب حالا همونجا میخوای بزنی، شاید یه چیزی اومد. بچه ما الان حدود 1 ساعت اینجا نشستیم، هرچی سعی میکنیم ماهی بگیریم نمیشه. بعد من دیگه واقعا پاهمو حس نمیکنم. رو نقشه نگاه کردیم، یه دونه رودخونه. چقدر فاصله داره رودخونه؟ چند کیلومتر، زیاد نیست. کدام 1-2 بود، نزدیک، زیاد نیست. اونجا به نظرم شانس ماهی گرفتنمون بیشتره. بریم اونجا تری بزنیم واسه ماهی گیری. باید امروز ماهی بگیریم هر جور شده. من دارم میلرزم، واقعا خیلی سرده. یعنی بدترین روز امروز بود برای من. معدم خیلی درد میکنه، حالت تهوع دارم ولی نمیتونم بالا بیارم. یعنی چیزی نیست تو معدم که بخوام بالا بیارم. دهنم همش خوش میشه، سرم درده، سرگیجه میگیرم، دل درد دارم، گلوم درد میکنه. نمیدونم بدون غذا تا کی میتونیم. خیلی سخته، خدایی خیلی سخته. بریم ببینیم چیکار میکنیم دیگه. باید بریم وسیله ها رو جمع کنیم الان که بعد را بیافتیم. آقا این قلابی که ما باید باش ماهیگیری میکردیم، میدونید این لامصب جمع نمیشه، اینم دراز تو اینجا نمیشه. یعنی من این و مزخرفترین قلاب دنیا خب برای این چالش من انتخاب کردم. میخوای با چاقو ببرش؟ میشه با چاقو، ولی واقعا یکی از بدترین جنس قلاب ماهیگیریه که من تو زندگی دیدم. اصلا قلاب نه اینجوری باشه، اصلا نمیفهمم چه این قلابی نمیفهمم. میخوای بگیرمش؟ آره خواست باشه چاقو برمیگره تو سر. بریدم نمیشه. وای چه بادی داره میاد. تمام شد رفت. این واقعا من نمیفهم چرا باید از این قلاب ببریم. واقعا دارم یخ یکی از سخته چالش هم همینه. داری یخ میزنم دارم میمیرم از باشن. به کدوم دردمون بناری. حالا اینو باید بچینی ببریم فکر کنم. نه اون سر من هم جمعش همینجوری میذارم پشت کی. اصلا اون سر جمعش ندارم. فقط دوست دارم برم یه جایی چه میدونم چیزی بخورم.
گشنمه نمیشه. داره یخ میزنه. این خشکه این خیس. حتی اینم خشکه که دستامو نگاه خون توش نیست. ببین اینو میذارم توی این درش اینجوری میبندم لاسی بهمون نرسه. اینا رو همه رو اینجوری میذارم تو بستش دیگه. قلابمون به فنا رفت ولی هنوز میشه استفاده کرد. اصلا ارزش استفاده کردن هم نداره. ببین چرا بچه‌ها هر سری که می‌خوایم قلاب استفاده کنیم بعد سرهم ببندیمش، بعد جنسش خوب نیست، بنداش گره میکنه، گیر میکنه، اصلا خوب نیست. بهترین راه اینه که یا از تور استفاده کنیم یا سیما همینجوری بنازیم تو. آقا رسیدیم به منبع غذاییمون، نهار و شام امروز. صبحونه اونا حتی نمیتونم خمشم بخورم. دستکشم رو در بیارم منم. دستمو ببین، خدا شاهده سفید شده مثلا، دستم میلرزه از دست غذا نخوردیم. ای خدا چشم باز میکردم میدیدم 100 کیلومتر تموم شده. چه حالی میدم. رنگت پریده، خیلی حالم بده. نمیدونم تو دوربین معلومه. احتمالش هست تو راه هم حتی قش کنم. برای دیگه آجی هر چی شد دیگه تو میدونی چه جوریه دیگه آرمان. اینو در میاری، جدی میگم اینو در میاری یه دونه نزنی حالا. نه نمیزن. هر اتفاقی افتاد حالا کدا رو که میدیم هر شب، ولی هر چی شد اینو بعد بزن. آجی بازم میخوام بخورم. بخور. بچه‌ها بریم ما بلوبریمون رو بخوریم. دوربین رو قطع میکنم که بتونیم راحت، یکی اینکه شارژ بعد نگه داریم برای دوربین، دو اینکه سخته هم فیلم بگیریم هم بلوبری جمع کنیم بخوریم. پس فعلا باید حرکت کنیم. آقا من بطریم سوراخه، هم ازش آب میریزه، هم هر قدمی که برمیدارم همه جا آب نداره. شب میشه یا میبینم آب ندارم توش. این جعبه کمک‌های اولیه رو باز کردم، از توش این باند رو در آوردم، میخوام بپیچم دور این، شاید کمتر چیز شه. زخم شده. بجی هم اینجام خیسه، نگاه اینجام خیسه، هم آب میریزه ازش، بعد میخوام این آب بخورم، آبم میبینم تموم شده. هر 2 دقیقه بعد چیز لیتس گو بریم ادامه مسیر. بچه‌ها من یه ذره اومدم تو چادر، هم خیلی یخ داره میزنه بیرون، اصلا نمیتونم بستم. یه کفشم کلا خیس شد، یعنی از بدشانسی من این همه ما مواظب بودیم که پای من نره آب، این همه من یعنی اصلا اصلا خوب میشه واسه همچین چیزی مسخره. هم خیس شد. الان اومدم تو چادر باد بهم نزنه، شلوارم خیسه، پام خیسه، جورابم خیسه، دستم خیسه. بادو میبینی؟ باد شدید داره میاد. مهرانم رفتش که تو رو بندازه تو آب. خیلی گرسنه‌ام، بدم درد میکنه خیلی زیاد و هنوز کلی راه داریم، خیلی راه مونده. اگه ما نگیریم مثلا نمیتونیم ادامه بدیم، ولی من امید میکنم. من همیشه گفتم بهتون من آدمی همیشه تو همه چیز تا لحظه آخر امید دارم. الان نمیدونم، امید دارم که میرام گفتید تون ماهیا رو بکنیم، ولی به نظرم هنوز یه جون تلاش کردن رو دارم. ناامید نمیشم. گفتم امروز رو تا جایی که میتونیم تلاش کنیم ماهی بگیریم. با قلاب خیلی سخته. من که تجربه‌ای ندارم. کلمه‌ام خیلی میسوزه. با قلاب خیلی سخته ماهی گرفتن. به نظرم تورم داریم. به نظرم با تور یه ذره راحت تره. بعد این که حالا مهران رفته تور رو بندازه، یه چند ساعت صبر میکنیم. امیدوارم، چقدر کثیفم، امیدوارم که بتونیم ماهی بگیریم. خیلی خوشحال میشم، یعنی واقعا میتونه روزم رو کامل بسازه. به ماهی خیلی خوشحال میشم، میتونیم انرژی بگیریم، حرکت کنیم، بریم. بچه‌ها لبامو نکنید،
خشکه از آب میخورم خوب نمیشه، نمیدونم حالم داره از خودم برمیخورم. همون دارم حمام میخوام، دلم واسه همه چیزای کوچیک تو خونه تنگ شده، مثلا چه بدونم همه چیز، هر چیزی فکر کنی، شونه، شامپو، حمام، آب، غذا، گوشیم، اینترنت، اینستاگرام، هر چیزی فکر کنی، کرم، مسواک، دلم واسه همه چیز تنگ شده. تا آدم از چیزایی که داره دور نباشه قدرشو نمیدونه. حالا این چالش درسته سخته، ولی خب خیلی چیزا رو به آدم یاد میده. باش ببخشید حالا منو اینطوری دارید میبینید، انقدر شلخته واقعا خودم دوست ندارم اینطوری جلوی دوربین باشم، ولی خب شرایط جوریه که واقعا هیچ انرژی ندارم، از تو معذرت میخوام، ولی خب میدونم که درک میکنم. اینو داشتم میگفتم، آدم تا توی این شرایط نباشه نمیفهمه چیا داره. این چالش سخته، خیلی سخته، بدنم آسیب دیده، ولی یه سری درس هم میده به آدم که فکر کنم میخوام درسته. جانم رفتی؟ تور انداختی؟ تور انداختی؟ باشه خدا شکر مهران رفت تور انداخت، باشم من بلوبری جمع کنم یه ذره دیگه حالم به هم میخوره. اینو داشتم بهتون میگفتم بچه، این چالش سختی داره، خیلی سخته، ولی یه سری چیزا رو به آدم یاد میده. اولین چیزی که به آدم یاد میده صبوریه. ببین آدم یاد میگیره خیلی صبور باشه. من آدمیم حوصله هیچ صبر کردم برای هیچی رو ندارم، ولی هم من هم مهران خیلی صبوریم، خدا صبور شدیم، یعنی دوتامون گرسنه ایم، اعصاب نداریم، با هم دیگه بحث نمی‌کنیم، یعنی نمیدونم اصلا خیلی صبور شدم. من آدمی بودم سریع عصبانی میشدم، بحث میکردم، مهران هم اینطوری، الان اصلا با بحث نمیکنیم، اختلاف نظر داریم ساکت میشیم، بعد به یه تصمیم درست میرسیم. صبور بودن رو یاد گرفتم، قدر چیزایی که داشتم رو میدونم. الان میبینی مثلا غذا رو میری راحت برای مغازه میگیرین غذاتون رو، الان مثلا سر یه ماهی دهنمون سرویس شده. تلاش کردن رو یاد میگیرم، خیلی چیزا هست که به آدم یاد میده. به نظر من خیلی خوبه. خوشحالم از اینکه اومدم دوباره دعوت مهران رو قبول کردم. جاهای خیلی قشنگی رو دیدم، تو شرایط سخت موندیم، خیلی خوشحالم. چادره رو داره باد میبره شما هم قدر چیزایی که دارید رو بدونید. آقا تقریبا 1 کیلومتری اومدی، دارم قش میکنم، تمام اسید معدم میزنه بالا، بعد لب و دهنم خشکه، میخوام راه برم اصلا معدم درد میکنه به جز استخون اینا، سنگینی کولم به طرف، ولی باید ادامه بدیم. آرمان ردیفی؟ ها اوکی؟ آب خوردم میذاره نفسم نمیاد. سنگا رو ببین چقدر قشنگه. من از کنارشون رد شدیم، گفتم براتون یه فیلم بگیرم. اینا فکر کنم واسه چیزه مدرسه میخونیم درسشو، یا واسه آتش نشاناست، یا اینکه تا اینجا آب بوده، یعنی دریا بوده. طی مرور زمان این سطح آب کم شده و اومده پایین. منم یادم آجی، ما معلممون همین الان ازش تشکر که هیچ یادمون نداد. بچه‌ها من توی پناهگاه برای خودم لم داده بودم، بعد یه ایده زد به ذهنم. من الان دقیقاً بغل یه رودخونه هستم که این رودخونه دقیقاً وصل میشه به همون دریاچه‌ای که رفتیم اونجا با کلاه ماهیگیری سعی کردیم ماهی بگیریم و نشد. و از اونجایی که کلاه ما خرابه و اگر من کلاه ماهیگیری رو تو این رودخونه بندازم، چون که امواج داره، خودتونم بگم امواجش هم خیلی زیاده، میره به سمت پایین، چون که امواج داره 100% کلاه ماهیگیری منو میبره. یه تصمیم گرفتم که تور ماهیگیری رو اینجا بندازم. آره بهتر از اینه که آدم تو پناهگاه بخواد بمونه، ناامید باشه، چه میدونم ناراحت باشه و بخواد اون کنسروایی که همراهش هست و باید برسونه رو باز کنه از روی گشنگی. این بهتر از این کار.
حداقل من امروز تا شب میخوام تمام تلاشمو بکنم، تا جایی که میتونم تلاش بکنم. اگه شد، اگه نشدم که دیگه حتما قسمت نبوده. برای اینکه بخوام تور رو بندازم حتما باید برم توی آب، چون که اگه بخوام همینجوری تور رو پرت کنم زیاد نمیره و حتما باید برم توی آب. از قبل هم من 2 تا قارچ آوردم که اینا رو هم له کنم بریزم تو تور. امیدوارم که مایه اینجا قارچ دوست داشته باشن. اینم از تور ماهیگیریمون. دقیقاً از همون توری که ما پارسال هم تو انسان طبیعت استفاده کردیم و پارسال هم تونستیم باش ماهی بگیریم و من تجربه استفاده کردن از تورم خیلی بهتر از ماهیگیریه. فکر کنم بهترین کارم همین باشه که تو جایی که تجربه‌ام بیشتره تمرکز کنم. یه اشتباهی که من پارسال کردم این بود که این تور رو اصلا بازش نکردم، ولی امسال این اتفاق نمیفته. یس، تورمون رو اینجوری بازش میکنیم. الان هر ماهی که از این ناحیه بخواد رد بشه بره تو دریاچه که اینجا پر از ماهی هم هست، حتی بعضی وقتا خرسا میان تو رودخونه وای میسن و ماهی میگیرن دیگه، دقیقاً مثل تو آلاسکا. هر ماهی که از اینجا بخواد رد بشه اگه تو تور من گیر کنه که دیگه درنی سرویسه. ایده خیلی خوبیه. و تمام بچه من تور رو من به این بند ماهیگیری بستم. به نخ ماهیگیری نمیدونم اسمش چیه. اینو بعد یه جا ببندمش محکم شه، بعد میتونم لخشم و تور رو بندازم تو. آخرین تلاشمون، آخرین امیدمون. هوا خیلی سرده. هولی شیت. همه چیز آماده است. آب عمق اینجاش کمه ولی اون جلوتر ذره باید بلندتر بشه. بعد الان فقط کافیه که من این تور رو بگیرم، این قارچه‌ای که آوردم و ریزشون بکنم بذارمش توی تور که بتونه یه ذره ماهی جذب کنه و بعدش بریم تو آب. راستی صابونم آوردم. این صابونه بچا به هیچ عنوان به محیط زیست ضرر نمیزنه، چون که از مواد طبیعی ساخته شده و با این صابون هم میتونم اینجا خودم بشورم. بند تورم گیر کرده. بعد بازش کنم. تورمون هم انداختیم تو. دقیقاً این پشت مشتات. نمیدونم امروز روز سوم یا چهارمه، ولی فکر کنم روز چهارمه. بعد از 4 روز یه آبتنی خیلی میچسبه. الان کامل نمیخوام برم تو آب، نه اگه این کارو بکنم بعدش خیلی سردم میشه. بعد برای شستن خودم بعد برم تو، بعد سریع بیام بیرون. این صابونه زیاد کف نمیکنه و واسه همینه که واسه محیط زیست هم خوبه و ضرر نمیرسونه. روز 4، روز پاکیزگی. دارم میمیرم از سرما. هولی شیت. ولی دیگه هیچی برام مهم نیست، به غیر از غذا هیچ چیز دیگه نمیخوام. الان خیلی بهتر شد. حمام تازه با شورت جدید، شلوارم هم که دیروز عوض کردم، تیشرتم هم همچنین. احساس خیلی بهتری دارم. ولی خیلی سردم. بعد هر چه زودتر یه آتیش روشن کنم تا هم کفش فیفی خشک بشه، همین که خودم یه ذره گرم بشم. بچه‌ها من اومدم بیرون از چادر
لباسامون که خیس شده بود و مهران هولش رو برد، منم لباسایی که تو آب افتاده بودم خیس شده بودم و لباسا رو اینجا پهن کردم. حالا درست باد یخ میاد ولی خب کمک میکنه خوشن. این لباسای منه، اونم مال مهران. سنگ گذاشتم روشون باد نبره، انقدر باد زیاده گذاشتم که حالا یه ذره هوا بخوره، شاید یه ذره خوشتر شد. شاید یه ذره اون آفتاب لعنتی در اومد، خیلی سرده. میخوام برم بلوبری جمع کنم. Let's go. ما تو تور قاش گذاشتیم، یه مقدار تومای مایه هم گذاشتیم، بیشتر که شبیه کرمن. بعضی‌ها وسوسه میشن میرن که اونا رو بخورن و گیر میکنن توی تور و واسه همینه که یه تور اگه تو دریا گیر کنه و دیگه مثلا اون تور نیارید بالا، باعث مرگ هزار ماهی میشه. با امید خدا بریم که چی میشه. فکر کنم آخر شب میام چکش میکنم، اگه تونستیم ماهی بگیریم انگار مثلا لاتاری برنده شدیم، ولی اگه نتونستیم شب اینجا میخوابیم، صبح هم تور رو چک میکنیم. اگه نشد دیگه واقعا نمیدونم چیکار کنم، واقعا نمیدونم. من همین الانم حاضرم تو مایه رو باز کنم، نه به خاطر خودم، بیشترم به خاطر فیفی که اونم غذا نخورده، دختره، نمیدونم بدن اونم نیاز به انرژی داره و خیلی احساس بدی داره. من حاضرم سهم خودم باز کنم، تقسیم کنم. اگه نشد همین کارو میکنیم. خب خدا رو شکر بعد از اینکه همون رفتم هوا آفتابی شد. یس، یعنی یه جا که یه فقط همینجا بود تو کل چالش خدا هوای منو داشت. و حالا بریم سراغ آتیش. از اونجایی که آفتاب اومده اینا همگی خشکن، یعنی بهترین آیتم برای درست کردن آتیشن. بعد دارم کلی از اینا جمع کنم، ولی خدا رو شکر ما هم اینجا کلی از اینا داریم. بعد همه اینا رو من جمع کنم، با اینا چه آتیشی میشه زد. و یه مقدار چوب هم باید جمع کنیم و بریم برای آتیشمون. فیفی هم هنوز کفشاش خیسه و همینجوری هم خشک نمیشه، یعنی حتما ما باید آتیش بزنیم، هم خودمون یه ذره گرم بشیم، همین که کفشای فیفی رو یه ذره خشک کنیم باشه. اینم از آذوقه‌ای که من تا الان جمع کردم. میدونم کمه ولی هنوز باید کلی جمع کنم. خب فکر کنم بهترین جا رو برای روشن کردن آتیش پیدا کردم. اینجا هم ویوش خیلی خفنه، همین که چون که این پشته، یعنی پشت پر از درخت و بوته است، باد یه ذره کمتر میاد. یعنی البته بادم خداییش امروز صبح خیلی زیاد میاد، کمتر شده، ولی در کل اینجا باز کمتر میاد. الان تنها کاری که باید بکنم اینه که این چوبایی که اینجا میبینید از این درختا همینا رو باید لوت کنم، جمع کنم و اون همه بوتهای خشکی هم که پیدا کردم همه رو باید بیاریم اینجا و بریم برای درست کردن آتیش. خدا رو شکر امروز هوا زیاد بارونی نبود، الانم آفتاب در اومده. آتیش درست کردن کار زیاد سختی نیست. امروز یه روز چهارمه و این اولین آتیشی که ما درست می‌کنیم، یعنی بعد از 3 روز اولین باری که ما داریم سعی می‌کنیم آتیش درست کنیم، چون که تو این 3 روزه واقعا از بس هوا طوفانی و بارونی بوده که اصلا این ایده رو بعد از فکرمون می‌بردیم بیرون، وگرنه کلی وقت از دست میدادیم و تا اینجا نمی‌رسیدیم. منم همچنان بی‌حالم، گشنمه، خستمه، ولی خدا رو شکر امروز مسیر زیادی نرفتیم و کلوپوشینا ما تو چادر گذاشتیم، فقط رفتیم ماهیگیری و شنا و یه ذره دنبال آذوقه بودیم. یه ذره پاهم تونستن استراحت کنن، خدا رو شکر یه ذره پاهم بهترن. و بعد از اینکه من رفتم حمام، حمام چیه؟ دارم خاطی میکنم. بعد از اینکه من رفتم خودم رو شستمم، پاهم خیلی بهتر شد. بچه‌ها من الان سراشیبی نمیرم بالا، مسیر صافه، ولی یه ذره که راه میرم اینجوری نفسم میگیره. نمیدونم خاطر چیه، سرم هم گیج میشه به خاطر گشنگیه. فکر کنم دیگه بدترین حس تو این دنیاست، ولی میدونم که من تا 2 هفته بدون غذا میتونم زنده بمونم. اینو همه گفتن و بدنم تو این تایم باید از این چربی اضافی که دارم استفاده کنه. چاره دیگه ندارم. گیواب برای من اصلا یه آپشن نیست، اصلا یه آپشن نیست. حتی اگه شده کنسرو مایان باز میکنیم، جایزه رو نمیبریم، ولی گیواب به هیچ عنوان. من قبل چالشم گفتم یا من سالم میرسم به هدف یا اینکه بعد بیاد جنازه‌مو ببرید. خب خدا رو شکر این منطقه‌ای که ما هستیم پر از این سنگاست، میتونیم یه چند تاشو برداریم و دوباره تو این جایی که داریم یه حالت دیوار مانند درست کنیم که بازم از یه طرف هم کمتر بادواردین آتیش ما بشه، هم از یه طرف این سنگا باعث میشن که اون گرمایی که آتیش تولید میکنه بخورن به سنگ و برگردن به سمت ما، یعنی بیشتر ما گرم میشیم جلو آتیش. حالا اگه سنگ نباشه گرما بیشتر پخش میشه. خدا رو شکر این سنگام خیلی سبکن. بریم چند تاشون رو برداریم و محل آتیشمون رو درست کنیم. لیتس گو. بچه‌ها ما جای آتیشمون آماده کردیم و کلی هم چوب آماده کردم. این چوبا رو هم من با چاقو به این حالت درشون آوردم که خیلی خیلی زود بگیرن. اول از همه اون قسمت هم حتی چند تا علف خشکم آوردم به علاوه بوتای خشک. اول از همه با علف شروع کنیم. آتیشمون که گرفت، بعد بریم سراغ چوبا هم که بگیرن دیگه تمامه. دیگه آتیشمون برپاست.
آرمان هم مچ پاش آسیب دید هم تاول پشت پاش داره اذیتش میکنه. الان چسب زدیم به مچ پاشو. اونقدری هست که بتونی بیای ادامه بدی. بعد دید چند دقیقه بعد استراحت کنم. اینجا لیس خورد، اینجا که تو این رودخونه یه سنگ اون وسطه، لیس خورد پاش موند اون وسط، کفشم خیس شد. ای خدا، امیدوارم که از اینجور مشکلات برای تیم مهرانینا پیش نیاد انشالله و سعی و سالم برسن اونا هم. آره واقعا واسه هیچ کسی پیش نیاد. خب بچه ما تقریبا یک کوه اومدیم بالا، حالا احتمال زیاد تا اون بالا هم باید بریم، تا اون کوه بالا. یکم بلوبری خوردیم، انرژی گرفتیم، اما واقعا روز چهارم خیلی داره به اون فشار میاد. انشالله که برسیم دیگه. خدا خودت کمک بکن، نوکرتم. تو این دشت و بیابون جز کی هست اینجا؟ برو بریم. یعنی به معنای واقعی پاره شدیم. نگاه کنین خودتون فقط. یه کوه اومدیم بالا، رو ارتفاعیم. این هم مسیرمون. بعد این رو دوباره بریم بالا. نگاه کنین یه کوه بالامونه. چه مسیری؟ وای خدا، خدا جون خودت کمک کن. به خدا خسته شدم. عقاب نیاد ما رو شکار کنه روی ارتفاع خیلی. جلو نرفت سری قبل کنار هم باشیم. من سرم داری گیج میراجی. اگه افتادم حواست باشه. سلام کن قبلش. دوباره این سربالایی. وای لعنت به این مسیر. گوده؟ آره عمیقه. جدی؟ قشنگ حس می‌کنم این وسط خیلی عمیق باشه. یه چیزی هم اینجا برق میزنه آرمان، میبینی؟ چی هست؟ هرچی بود فروش بردی تو زمین. آی حاجی تمام اینجا اینا دامنهای کوه از این چشمه‌های طبیعی و آبه. این برم هست. والا ما خیلی چه شرخوندیم ماهی پیدا کنیم، فقط کوسه داشت این وسط. آبونه قشنگ خدا وکیل. ای شکار چیه گوز؟ بریم؟ Let's go! Hey hey! Let's go! ما اینجا نشسته بودیم داشتیم از آفتاب لذت می‌بردیم. نگاه گله همون گله است. همون گله است. کله‌شو دارم می‌بینم. کله‌ش اینو سفید معلومه. قایم موشک بازی؟ اینهاش. تمام. اینهاش سفید. ببینید تو کیفم چی پیدا کردم. یه ذره از پوست درخت. این پوستا خیلی خوب میسازن. اینو فکر کنم دیروز یا امروز رو زمین پیدا کردم. یه ذره خیس بود ولی گذاشتم تو کیفم. الان خشک اینم شاید به دردم بخوره. بچه‌ها چخماق همراهم نیست. متاسفانه تو ساک سمت چادر. منم که اصلا الان واقعا حوصله‌اش ندارم چخماقو بیارم یه ساعت با چخماق بزنم. واسه همین بریم با فندک تست کنیم. ولی قول میدم اگه ماهی گرفتیم انرژیم برگشت سری بعد با چخماق هم براتون آتیش روشن کنم. Let's go. خدا رو شکر بادم نمیاد. این عالیه. ایزی گرفت. ایول اول از همین چوبا رو آماده کنیم، یعنی بسوزونیم آتیشمون یه ذره بگیره. یه ذره از این بوتا هم میخوایم. وای دارم شل میزنم. خوب موقع اومدی. وای آتیش درست کردی؟ بهترین موقع. چخماقو نداشتیم تو کیف بود، حوصله نداشتم با فندک درست کردم. برم من اینو زورم نمیرسه باز کنم. میشه باز کنم؟ چیه؟ من ترشو میخوام. زانوم شکست این همه اومدن.
نه اونو نخور کسی. هیچی برام مهم نیست، بیا. اونو میخوای بذاری کناره؟ کفش تو بیار. بذار برام بلوبری جمع کنم یه ذره. من جمع میکنم، تو بیا کفش تو خوش کنم. اتفاقی آتیش داره خاموش میشه. اینو درست کن من میرم نمیذارم خاموش. الان درست میشه. همین بغل بالا سرت میرم. اوکی پس برو بیا. وای تو رو خدا نذار خاموش نمیشه. خیرت راه. میخوای من برم بیارم بلوبری؟ نه بجا. سرته؟ فیفی این آتیش گرفت، بذار من بلوبری بیارم. نه درست سری میارم. اوکی. بچه‌ها فیفی سلطان بلوبری جمع کردنه. آتیشمون هم برپا شد. وای چه گرمایی به آدم میده، چه انرژی به آدم میده. این چوبا یه ذره ترن ولی اینا رو میخوام بذارم این بالا که کم کم تریشون هم از بین بره. زور ندارم درستش کنم. یعنی میشه این چالش تمام بشه روز آخر برسیم به مقصد. مثلا برام مهم نیست انرژی داشته باشم نداشته باشم، حتی حاضرم با پای شکسته برسم. هلیکوپتر بیاد دنبالمون. از اون لحظه که در هلیکوپتر بسته میشه فقط دوست دارم بخوابم، بیهوش بشم. بریم اونجا، برسیم ویلا، یه حمام برم، یه غذای خوشمزه بخورم. مثلا هر چی باشه اوکیه. دلم حواس غذای ایرانی کرده. الان دلم همبرگر نمیخواد، نمیدونم چرا. یعنی اگه باشم مثل سگ میخورم ولی دلم بیشتر حواس غذای ایرانی کرده. آرزوم شده غذای ایرانی یا پیتزا. پیتزا خیلی خوبه. میبینید بچه‌ها باد خیلی شدید داره میاد ولی از اونجایی که پشت سر ما این بوت‌ها هستن من اصلا این باد حس نمی‌کنم، فقط بوت‌ها حس می‌کنم. بیا این بلوبری ها رو بگیر تو بخور. اگه بیشتر از این در توانم نبود زانو نمیشم بشیم. بخور تو. من چند تا خوردم، تو انرژی بیشتر نیاز داری. نه بخور. من اوکیم. خوردم بالا. بشین اول. نصفش میکنیم. اوکی بخور تو، من میام دوباره جمع میکنم. نه بشین. نه دستاتو بگیر. اولین وعده بلوبری امروز من بود. اصلا هیچی نخورم، حالم به هم میکنه از بلوبری. نه واسه ماست. آقا ما خوردیم به یه حالت رودخونه طور، بعد ازش رد چیم میتونیم به نظرت؟ آجی هیچ سنگی درست حسابی بالا نی. خب بعدش شت پام خیس شد. اینجا بعد بپریم اونجا. اوکی دیدم توش خیس شدم ولی بیا دیگه اشکال نداره. زود باید بیای، هرچی وایسی بیشتر خیس میشه پا. حرکت کنی. خیلی پاتی کردی تو. اشکال نداره. اینجا هم آسون تر. خدا رو شکر کفشامون ضد آبه، یعنی اونقدر آب نفوذ نمیکنه. آره دیگه شرایط داداش. اینم رد شدیم. این چالش هم جلومون بود ردش کردیم.
زدم یخ زدم مامان. اینقدر عنکبوت لای ایناست. خدا میدونه و بس. بسته